بچه آفتابی هم الله
یه شعر تو بسرای. از ادب و احترام خدمت شیرازی‌های عزیز، امروز 1 اردیبهشت روز بزرگداشت شیخ حجر سعدی رو به همه جهانیان تبریک میگم و امیدوارم که سال خوبی داشته باشیم. سعدی اگر عاشقی کنی و جوانی، عشق محمد بس است و آل محمد. مقدم تمام مهمانان عزیز که به شهر شیراز اومدن خوش آمد میگیم، به دیده منت میذاریم. امروز روز جهانی سعدی، بزرگداشت سعدی، تبریک و تهنیت میگیم به تمام ملت ایران و کشورهای خارج که از دور نقاط میان اینجا برای دیدن شیخ حجر سعدی، استاد سخن. استاد چقدر سعد. زمین برای کجا